دوستا و قمای گل سلام امی که مطلب قیمتای چیزا که است بال مورن امر که مو انفلیشن مگی یا گرانی مگی یک از بسیار اهم مسئله از این دور از موست که بلیش که است زیاد گفتگو میشه آدمام که است همیشه که است تو نیار مگه تنخواهی مگه است چقدر بال موره و گرانی که است چقدر بال موره ایخ مطلب اقتصادی ایسیش است لیکن مو انفلیشن ونی دیگه چیزام که است انفلیشن داری یعنی دیگه چیزام که است مو گرانی داری دینوان مثال که است انفلیشن اف دیگریز که است شاید شما که است شنده باشین که یک زمان بود مطلب ما که ریزه بودم بابی از ما گفتیار مردم که داوم پاس میکرد و زونا که است ملازمت ملام شد بس مو که در نزدیکای در های سکول که بودی گفتیار تو کم سے کم باید که اف ای سی که تو داشته باش یا خوب نمبر که تو داشته باش بس دروازه دنیا که برای تو واز بشه حال مو د اف سی رسیدیم مگه نه حال خو اف سی مطلب تعدادی مردمایی که متریک کنن و اف سی کردن خلوه دیگه حال کامپیتیشن شده حال شما که باید که کم سے کم یک گریجویت لیول که دیگری داشته باشید حال مو بی سی که دی از وقت مردم بود نه ایدئال خو بی سی هم در مردم که زیاد شده منی مارکت زیاد است جاب کم است گریجویت استودنت ها زیاد است تو باید که بوری منی ماسترز لیول که بعد ماسترز لیول که دروازه هاست میشه خب رفتی ماسترز لیول که اونجا مو مسئله بعد از ماسترز لیول هم که جاب اسکیلز بس مردم خو شما که پی اچ دی کنی خال شما خود چه خبر است که پی اچ دی بیل کی بلکه پست داگم که مردم آمنه مطلب جاب اسکرسیتی که زیاد است البته فیلدایی که مطلب تکنیکال است اونجا آدم شورتیج است به هر حال قبل دیگری بود دیگه اینال شما توقن که یک تما که است ویلی متریک بسیار دیگریش که است ویلی بس از وقت که تو باید اف سی مکدی بزیالو ویلیوزم مطلب کم شد تو باید که برایزی که کامپیتیتیو باشه منی مارکت تو باید گریجویشن داشته باشی یا بی سی لیول داشته باشی از وقت نه تو که باید ماسترز داشته باشی بزیال تو باید پروفشنل دیگری داشته باشی دیگه تو باید اسپیشالایزد باشی اکسپریانس داشته باشی خود تو خبری که یعنی چیزار که مکفش میزنی یعنی مطلب انفلیشن اف دیگری ما انفلیشن اف نالج نمگم درو ما انفلیشن اف دیگری که است درو گپش میزنم و امی تر که شما شاید قدزی هم که روی دوریش دواشین که اور که مو انفلیشن اف انفورمیشن که مو یک زمان که معلومات بسیار که کم بود شاید شما که از دوره مطلب اگر شما دو عمره از ما باشین شاید یک دور تیر که باشین که مطلب رادیو یک کلان سورس انفورمیشن بود مردم که رادیو بود د تستایش که گوش میکرد د میدانی تو فوتبال بازی کدوم رفتی تو میکرد مردم رادیو رو که سیل انداخته بیتری انداخته شیشته که خبری گوش نه یا مردم د دکان خشته که گوش مونه یا د خانه آتا که خاص طور پر 9 بجه تایم که مطلب اهم خبری دنیا مردم که برای شرش بود یا فر مثال که سورس اخبار که برای مردم بود یا مردم که کتاب میخواند یک چندانه چرا کتاب بسیار ریر بود در دور از مو که کتاب بسیار که ریر بود بس لیکن یالی که از بعد بس خود چه خبرن که تی وی آمد و وی سی آر آمد و دیش انتینا آمد و بس یال کرتا که مثلا که بس سیل فون و کامپیوتر یال سیل فون دیگه شما خود چه خبر که تو درون انت خالی سکرول کدری مردم یک ویدیو از پشت دیگه ویدیو خاص طور پر اگر تیک توک است ما خو مطلب حساب کنو که نمو حوصله شد نداشتن که استعمال کنه بس یک ویدیو ختم شد دیگه ویدیو که است شورت هر کدام که است یک منیت از یک منیت که است کم ویدیو که تو خالی سوایپ کدری خالی ویدیو ما خو مطلب انستال کر طرفش تو کدم گفتم نه یار ما ایر کست مطلب برایز ما کست اوور استیمولیشن یک قدر که تو برین تو استیمولیت نه ایر کست ما برداشت نمیتونم دیگه مطلب یک کست از واس از ما کست بروی مطلب ما برایزی کست گاتش ندارم دایجستشن از ما کست برایزی کست جور نشده خولی توخ انفلیشن اف انفورمیشن حال شما کست یک تمام میشیشتن که 9 بجه شونه که خبره باینه حال شما خود چه خبر استین که خبره ما تبال مین استریم میدیا یعنی تبال بلی تی وی خبرت نماده تبال کست دبلی اخبار خبرت نماده گام مردما کست از توی توییتر گام گفت یا ایکس مگه یا که کرتز بلی فیسبوک خو متام بلی سوشل میدیا کست پیش ازی کی مین استریم چیزا کست خبر شونت شما گا ویدیوهای شرطو من تکستاش خبر نین پرسنل استوریای مردمار کستونی یعنی کست تو خینی انفلیشن اف انفورمیشن مگه کی مطلب تمامی مردم کست انفورمیشن داره تنی است که مثال خالی جرنالیستا کست انفورمیشن داشته باشه یا خالی مخصوص آدم انفورمیشن داشته بالکل عام آدم کست بالکل از فول دیتیلد انفورمیشنی کست فول را انفورمیشن کست تو اکسیس داره خب
باز امو ترکسته گبی آرتفیشل اینتلیجنس که یک خوبیش که مثلا کسته برای چیزش مایه که مو تینکینگ نه که یک زمان فرنزال مردم هم گوتیار کسه فلانی آدم مفکره فلانی آدم مفکر توی منی قوما کسته تو صرف یک چندن هی کسته ما ده اونجا گارم که ما منی وست تا منی مغرب رم که منی پوره قومات یک چندن هی مفکر کسته داشته دی آلی تمامی تینکینگ را کسته امور کسته برای تو چت جی پی تی مونه امور کسته برای تو گراک مونه امور کسته برای تو جیمینای مونه دیگه متى مقصد از مست کی امو تینکینگ رم که انفلیشن تینکینگ هم کسته دغول آماده خب ما مثالار چر میدم اینار کسته شما خبر استنی تایپی مختلف تایپ انفلیشن که ما دروش میگم اینا کسته یک نو تایپی پریشانی میره امو تر که فر مثال انفلیشن که منی اقتصاد است که تو تنخواهت یک برابر است یا تنخواهت بسیار کم گرونه لیکن قیمتای چیزا کسته درو بالمور قیمتای ضروریات کسته قیمت اولی قیمت گاڑی قیمت خوراک قیمت کالا کسته قیمت ترانسپورت کسته قیمت سکولینگ هر چیز کسته پرایس هیلث هر چیز کسته برای تو بالمور خطر پریشانی نه حالی که انفورمیشن انفلیشن انفورمیشن است انفلیشنی یا دیگری است امیر که متى درو کسته ذکر شرکتی دیگه اینا کسته حتی که انفلیشنی سوچ کسته که برای تو مطلب چیزامونه بزینا خو برای تو کسته برای خاص طور پر برای کوبابه کسته بسیار کٹه پریشانی نه از وقت که تا که بچه هوشیار نه یه که بچه خوش که هوشیار میشه مثلا کسته بچه دختر دزی دور جنریشنز مو که میشه او که من میدان مایه بزو خو مطلب راش فول گومه دیگه گاز من مطلب را واس کده نه استرکچر کده دیگه کوبابه خبر دیار ما بچه خرینم اسکول کالج یونیورسیتی پاس کرد از بعد کسی ملازمت ملام شه جاب ملام شه یا فر مثال زندگیش خبره که مطلب کدوم طرف موره حالا اولتای ریزه که اونا که مایه که بابای فرشان یار ما قد زی چیکار کنه ای فیوچر زی چیکار میشه ورینه دیگه انفلیشن خی که بابا ریالایز نه صرف یه درست که شاید لنگویج نداره که مطلب اکسپرس کنه دیگه همز خاطر ما جزار موگی که یک لنگویج برش میدی بازی که بابا پریشان میشه بازی اسکول تیچرای اسکولام پریشان میشه یار مو استودنتای خور که مطلب پڑھاو منی چیزا منی عالمو منی میدان بدن اونج خو فول تف کمپیتیشن فول فیرس کمپیتیشن است بس تمامی خو قص کمپیتیتیو هونی که یار اونا کست از زوری چیزی کست خود کست برو بدر کنه بس اونایی که مطلب کم نتورک داره اونایی که الیت کلاس است اونا خو برایش کم راه آسان است چه کنه زور نتورک خو برو بدن ال پوری مردماخ الیت نیست که از منی الیت خیلی چند نفر از منیش کست برو بدن میشه دیگه که اونا نتورک داشته باشن که مثلا کست د زور شناختگی د زور چیزی کست برو بدر کنه پس टीचरा परेशान असतं स्टुडंटा परेशान असते कवाबा कस्त परेशान असतं خب دیگه حالی که مطلب چیکار کنه بازم خاطر شما کسته وش منین که یک تایپی دیسکریجمنت هم است منی که بابام کسته کم بدلی استم گارم اگر مو تعلیم ندی خو اولاتایم فول تایپای میشه حالا اگر مو تعلیم هم بیدی لیکن فیوچر زیر کسته گارنتیش مو خبر نی بس نوجوانا هم کستن زیاتر مزوالا منه که یار مو مثلا گارنتی فیوچرز مو چطور میشه برای ازی چیزا کسته اینالی مثلا کسته که تو ام کامپتیتیو امپتم تدزی تر دور که تو گر تو میخوای او گر تو اولاد داری صاحب اولاد است تو میگار اولاد کامپتیتیو بومن اگر مثلا تو خود یک نوجوان است تو میگار ما منیزی دنیا کامپتیتیو بومنم مطلب مسئله سروایوال از ماسته ما کسته باید چیکار کنم بریزی کسته چیکار کنم بس ما منیزی ویدیو کسته مقصد از مسته که ما میخوایم شما یک سیتی سکیلز را کسته در واریش کسته گپ دیم کو سیتی سکیلز کسته میتونه شما دیگه سیتی سکیلز کسته شما بیده که مطلب شما میتونین مور کامپتیتیو باشید نمزی دوری که مطلب موسته اگر تو یک بابستی اگر تو مطلب یمی ریزه تکنیکا یا ریزه گبار که این عالم اینجا ریکمندیم که اگر مطلب شما بلیشی واقعا غور کنی سی کلچر خود جور کن فیملی کلچر کسته که جور کنی سی ذاتی لایف از خود که تو جور کنی نه صرف خودی لایف از خود تو امپروف میشه بلکه خودتم کم ذهنی سکون میشه که بچه از ما که من میدان بوره باوجود از اینکه تکنولوژی در پیش موره باوجود از اینکه انفلیشن اف دیگری انفلیشن اف انفورمیشن است حتی که انفورمیشن اف تینکینگ دو علماء لیکن اولاد از ما یا بچه از ما کسته دی کسته منی میدان ای کسته خود چی رایخ برای خواسته یا فرم سال تو اسکول تیچر است یا اسکول انتظامی است تو میگاره موگر منی استودنت ها یک اسکول کلچر خدا گینی تر منیش یک تویکینگ کنی کریزه سیتی چینجز بیری امینا کسته بچایز مو کسته کوالیتیش زیاد میشه کامپتیتیوس نه زیاد اگر تو یک لیدر یک قوم استی فرم سال یک تینکر یک قوم استی یا فرم سال ایگو
ذمه‌دار ممبر یک گروه هستی، یک کلچر هستی، یک اتنیسیتی هستی، یک مردم هستی. تو خودت مگیار ما مستن کر مو منی مردم از خود کمی کلچر را کر مو کس بیندختی بچای مو کس کوالیتیش بالتر است از نسبت دیگه. بشک تمامی چت جی بی تی کس ده اختیار است، بشک تمامی کس دیگری کس دیست چست، بشک کس تمامی اینفورمیشن دیگرش است. لیکن باوجود هم زی تمام چیزا بچای مو کس یک ایج داره، یک اثر دیگه کده یک چیز داره که تمامی کس هیچ چیزار کس منیش نیست. خب او چیز است، او بسیار ساده، کاست نداره، چیزی نیست. او است love of reading. اینی قصاد است love of reading. مطلب تو یک عشق را، یک شوق را، یک رغبت را تو کست منی اولاتایخ اندختنی. لیکن تو تاوتی من نمیندختی تا که مثلا کست کلچر. خب بریزی که ما بریش اکسپلین کنم چرا که قبل ما بگم شاید یک بلوگش مون او سیه دیگه علی قبل دیگه مطلب تو یار خو یک قص کتا قبل نبود شاید نظرشم امپورتنس از قبل معلوم نشد. بیل ما همزو خاطر میخوام کست بریش مو کست کام میره اکسپلین کنم، میر کام واس کنم، میر کام یک بکگراند بدم شاید کست شمار کنوینس بیتنم که اندختوی محبتی خواندو کسته که یعنی رغبتی خواندو که یعنی آدم خود چقدر شوق از خود خوب بوره بخانه و منی خواندو کسته دوبشنه باوجود از که منی فون چی بار چیز است خال توخ کنه اینال مثلا ما خالی میخوام یک ریزه دیفرنس بیندختم که مطلب هیچ خز مشکل کار است و چرا بچه است دور ایج میده یا چرا تور خود تور کسته ایج میده دمزی دوری که انفلیشنی انفورمیشن است، انفلیشن اف دیگریز است، چرا تو ایج میده، چرا مثلا تو اثر دیگه کده یک چیز میده که تمامی کس نمیده. واسه خاطر ازی است که اول یک بریزی چیز که تو کار میخوای و انسان کستنه کار یک چیزی که کار میخوای، چیزی که مهنت میخوای، تمام انسان کست رجحانش طرف ازونه رجحان تمامی کست طرف ایزی چیز است. خب دزی دوری کمیتر که ما قبل تیک توک زدم که مثلا تو فون تو میگیری تو یار ویدیو آن تر خالی سوایپ منی این ویدیو خوش تنها سوایپ منی دیگه سوایپ منی دیگه تو چی قسمت ایزیه تو درو کار نمونی و او کی درو ویدیو هر چیز است هر انترتینمنت است گوگل میزنه هر چیز است تو مهنت نمونی تو خالی کنزیوم منی تو گوش نی. لیکن اگر کتاب را تو در مقابل بده کتاب چی قصد کلو کار میخواه اول تو کس بوری رفتنی کتاب خوب کتاب تو پیدا کردنی یعنی شاید شما زی اکسپریانس داشتن لازمی است شما تو هم شما زی اکسپریانس داشتن کم از کم اکسپریانس می از ماست ما که لایبرری مورم که یار ما بریز خود کس کتاب انتخاب کنم یا ما مورم که مثلا بورم بریز خود که کتاب بخرم مرکز گنٹا می لگا که مثلا ما چند دنه خوب کتاب پیدا کنم یا یک دنه خوب کتاب پیدا کنم تو موری میگشتی کتاب رو برو بدن فهرستاش دونی چند صفحه دونی نه یاری نه کس نه گشتو میخوای اول بریزی که تو کتاب تو کس باید تایم زوج برو پیسیت خود جیب تسته یا مثلا مثال تو لایبرری مور فری است لیکن بریزو خو ممبرشیپ خو میخوای لیکن تو بریزو خو درایو کده تو اونجا رفتو خو میخوای تو تایم دیگه کار مهنت بس تو اونجا رفته تو گشتو بس تو کس کتاب میری بس از وقت تو میشنی میخوان تو او یاری اوتر که ما سوچ میکنم کتاب نیست خب دیگه شتونی مطلب تا که توی گودن خوب کتاب پیدا کنیم بریزو که تو بسیار زیاد افرت میخوای پیسه خرج کدو میخوای تایم دو کس میخوای بسیار و دویم خود کتاب کس خواندو میخوای نه بزینال که تو کتاب رکسته که تو درو میخوانی او رنگه فون ورنی که تو سوایپ کنی تو کتاب خوش تو نماد دیگه پیچر تو کو دیگه پوش تو کو بس تو کس تو مندم میشه نه الفرم سال بلی فون ما بلی کورسش توم پاخنج درازنی فون سوایپ نی یا کرتا فون بلی چیز میلی تو کس سوایپ منی خود تو دا کمفورتبل قد فون خود گرفته گشت کتاب وقت نمیدن کتاب تو یک جای میشنی یک بس خاموش ده کنسنتریت الفون تو چاپین نفریم کستش متون دن دولاخ نشودن او می ویدیو تو کده یا فرض اگر تو فیلم تونی پورا فیملی شیشته نه تونن نان خورده درو تونن چای درو بندار کده کس درو تونن کتاب خود نمیتونی کتاب تو باید بیشتر فوکس کنی تو تنایخ باشی تو دیگر نمیتونی و تو فول اتنشن تو کستش تو میخوای و لیکن ادوانتیج چی منیزی چیز است ادوانتیج ده تو ویدیو تونی سواش کست توی گلوگز نه ایت بیت کست نیه لیکن کتاب وقتی که تو میخوانی تو منی thought process آتر را کسی تو خبر میشی تو خبری که یار آتر درو چی رنگ سوچ نه تو قد خودی آتر کسی سوچ منی
امزو خاطر تو که کتاب میخوانی سالا بعدم که تو دیاتمونه یار منی فلانی کتاب فلانی گپ زده تو گو وقت که گو گپ میزنی گو گفتگو نیت از منی کتاب رفرنس میدی کتابایی که تو سالا پیش کسته خوانده تو شاید کس یک بلوک دیتیلش داشت نمونده باشه لیکن اهم چیزاش کرده چر که تو جی مهنت کرده یک چیزی که تو مهنت منی و کسته سی زین تو سی چیزی کسته جور میشه پس امزو خاطر ما میگم وقتی که تو کتاب میخوانی چرا که انفورمیشن صحیح گیر تمام است چه جی پی تی و جمینای صحیح است که تمامی ده پیش است ठीक که مطلب डिग्री کست انفلیشن اف डिग्री است لیکن شما خبر است که هر کس کی ماسترز کدار کس کی پی اچ دی کدار لازمی نیست که اوناش لو اف ریدینگ هم داشته باشه نه فول دیپ کست دیپ ریدر هم باشه بخوانم کست خب باز امزو خاطر وقتی که تو میخوانی وقتی که تو زیاد میخوانی باز اونو چیزش است خب باز لیکن باوجود هم میگه خو یار صرف از کتاب خواندو ما چطور کست از بلیدگاه کست ایج کست پیدا شمور بیل کی بریزی که ما مثال دیم شمور کست ما مثالی پیسر کست شمور میدم خودم خبر است که یار اگر تو یک دفعه که تو کمایی که منی گو چیز که تو کمایی کنی منی تو گو کاروبار کده تو منی کست تو پروفیت منی نه خو تو که پروفیت کده پروفیت تو انکریج نه تو مزید کست اور چیزانی یار اگر تو پروفیت تو مزید کټه کی گین کت تو مزید کلو خرده تو مزید چیزانی تو مطلب امی سایکل هم زو کست ارد که تو منیو کست گرو کدم اور تو شوق تم زیاد نه جذبه تم زیاد نه یا تو کست گریدم کست گفتم تن تو مور گریدی میشی دیگم پیسې خم دختی دیگم زیاد تایم من دختی دیگم کست مهنت دیگم کست بریزو تلاش نی تو خطر موتیویت نه بازم پروسس هم تو خبر میشی پروسس هم برات ایزی میشه بازارش قص پیسې کټه میشه پیسې کمایی کدوی تم آسان میشه پروفیت تم کست کټه میشه اینی که از خود یک افکت نه تا این پیسه چیزا کدو و همین در مثال تو اکسرسایز که تو اونی مطلب هیلت تو اونی یار تو که رفتی که اکسرسایز کردی مثال تو وزن که کم شد تو که شی بجان تو کرد تو دیگه هم شوق میگیره تو دیگه هم کس ووش روی تو طرفی چیز میشه مطلب اگر تو مثال رفتی اکسرسایز کردی باز خوردی سستی کردی نه تنیستی بس تو گرما نمیتونم این ما مدرم مهنت میخواد مور مرقاق برو بدن میخواد زحمت میکشم ما کس وزن لوز نمونم بس تو دل تو میدم شه لیکن اگر تو رفتی تو ریزالت چوش کرد تو مثال رفت تو که یار تو خود تو وزن کم کرده این مور انرژی داره کسته باډی کسته شیپش کسته بهتر میشه بس تو دیگه هم کسته کوشش نی هیلدی تر بخوری بلکه خوراک کنترل کنی سایز میل کسته ریزه کنی مطلب هایدریشن تو خیال چی بیلی بس وقت تو کسته کانشسلی کسته مور اکسرسایز نی تو تختور انکریج میشه کامیابی تو ریزه کامیابی که تو دراو ملام شه تو کسته مزید موتیویت میشه مزید کسته تو تلاش نی خوراک خیال هم میری مور اکسرسایز نی بهتر کسته د طریقه کسته اکسرسایز نی تو کسته تو دیگه هم هیلدی میشه دیگه هم هیلدی بس یک تو نی تمام تو عادت شته کلچر شته جنک فود خوش دیت نمای سستی کسته خوش تنه تو اکسرسایز که تو نکردم میگه یار ما درست اکسرسایز نکردم برم کسته ما که چیزا خواندو هم کسته اینمی ترسته خواندو مسئلهش چیز است خواندو مسئلهش اینمی ترسته لو اف ریدینگ را کسته ما درو کسته گپ شمیستم تو که کتاب که میخوانی مهنت میخواه تلاش میخواه لیکن وقتی که تو کتاب میخوانی تو چیکار میشه تو معلومات اضافه میشه نه معلومات تو که اضافه شد مطلب معلومات دیپ والا معلومات که اضافه شد تو فهم تو از دنیا کسته گهراتر میشه فهم تو از دنیا که گهراتر شد تو کسته تو دیگه هم شوق ملام میشه بس تو دیگه هم که کتاب میخوانی دیگه هم تو ایزی میشه فهم تو کټشت موره اندرستندینگ تو نالج تو دیپر شد موره کتابا که تو میخوان آسانتر تو دایجست نی بلکه تو میتونی از خود اپینینز کسته داشته باشی از خود کسته تات کسته داشته باشی از خود جنوون چیزا داشته باشی تو میتونی قداتر فول دیسگری کنی تو میگی نه بعد دیگه استیج برش که تو خود تو دلیکای که دو شروع نی یار بیل ما یه لیکای که بیا یار ما جواب زیر میتونم یا ما مطلب یک بلوگ ایده دیگه مثلا فول مختلف کتابا سنتسیس کرده توتالی یک نو ایده اوریجینال جنوون از خود تو کسته ما بهرحال دیگه اینی چیز که تو ایج میده بشک کار میخوای بشک مهنت میخوای من ایزی کسته لیکن چیکار میشه تو رو موتیویشن کسته سلف موتیویشن از خود چی معنی چطور کسته موتیویشن مای که تو کتابی که میخوانی نالج تو کسته دیپر میشه قد منظور نالج دیپر که تو دنیا رو که تو منی بس تو کسته تو مفهم یار خب ما درو بهتر مفهم مختلف چیزار کی ان ریلیتد چیزار تو درو کنکشن چی میدی بازو کسته تو شکار تو شوق میده تو مزید کسته موری مزید کسته کتاب میری مزید کسته میخوانی
مزید نالش تو کست گهرا میشه، مزید کست تو دنیا رو بهتر کست مفهمی. بس اینی که تو که درو بهتر دنیا رو مفهمی، اینی کست مو درو کریتیکل تینکینگ موگه. نالش تو گهرا میشه، فهم تو از دنیا کست گهرا میشه و تو کست دیگم کس موتیویت میشه که دیگم کتاب بگیری. تو این کتشت مورسایکل است. هر دفعه که تو هر نو کتاب که تو میگیری تو کس نالش تو دیپر میشه و تو موتیویشن تمو تر کس کتام میشه، شوق تم کس اینیر مگه ایج اینیر هر چیز نداره. یک بلوک جوان است، یک بلوک مردم است، صحیح اونا دیگری داره، صحیح انفورمیشن دگیرش است، اکسس دارن د انفورمیشن کسته، لیکن او موتیویشن نداره، او اندرستندینگ را نداره، او سلف موتیویشن که تو ضرورت داره. پس اینی کسته تور د زی دورز مو کسته اینی تر آدما اونا کسته خود به خود جایخ کسته جور من این آدما کسته خود به خود چرا تو که دنیا رو بهتر فهمیدی، طرف چطونه، تو طرف کاروبار تو کنی، طرف جاب مارکت کسته تو کنی، طرف گورننس کسته تو کنی، طرف فایننس کی تو کنی، طرف میډیا کسته تو کنی، طرف هر چیز کی تو کنی، تو چرا که ډیپر انډرستینډینګ دره، گهرا چیز دره، دیپر نالج داره درباره جو میخوانی، معلومات تو بهتر تر است، چیزی تو بهتر است، تو بهتر دیسیژن گرفته میتونی، بهتر راه کسته برای خواست میتونی. و امزو خاطر تو سر دیگه کده ایج کسته گرفته تر. امزو خاطر میگم بشک والدین دیزی چه پریشان است، اسکول کسته پریشان است، خود اندیویدوال، لیکن تو یک صرف لو ریډینګ کسته تور میتونه سر دیگه کده استند اوت کنه. خب بزنالی تو چطور سوالی است که تو یار چطور محبتی خاندور میندختی تو منی بچه چرا که اسکولا که استنا محبتی خاندور سری منی مردما که است مکشه شاید شما چیزه چرا که اسکول جاب شنیه که تو محبت خاندور منیش میندخته، مسئله اینی است. چرا که اسکول سیستمی تر جور شده که اون چی که است تست گرفتم، اون چی که است کویز گرفتم شه، باز اون چی که است کامپیتیشن است. وقتی که یک جای که است تست باشه، کویز باشه، کامپیتیشن که باشه، یعنی گریدینگ که باشه، این ما میگی اکسترینزیک است، مطلب از بیرونی والا موتیویشن. یعنی اگر تو باید بریزی که تو شوق خواندو باید تو باید خوب نمبرا بگیری دیگه. اگر تو خوب نمبرا نگرفتی بس تو خود خبر که من یار کلاس یک دونه فرست مای دیگه، باقی بچا فرست نه دیگه. بازو کسته چیکار که موتیویشن از منی بچا کسته میندختم یار ما تو ما قدر ذوق ذهن نیست. بس دیگه کسته بریزی که تو منی تست تو فرست بگیری، تو کسته باید کسته شورت بخونی، تو استدی گایدز بخونی، بور ټیوشن بور بخونی، ریپیټیشن کنی، وکیبولری خور کسته زیاد کنی، مطلب کسته هلپ بگیری. تو صرف برای امتحان کسته مطلب موتیویشن است، تو شوق است، تو بریزی نه که تو یاد بگیری، شوق است، تو موتیویشن استودنت ها شوق است نیست که ما نمبر های بگیرم. کلاس ختم شد ختم دیگه، ما کلاس پاس کردم دیگه، ما چه ضروره که اینجا کتابای شده یا ریلیتد تاپیکاش بخوام، بس ختم، ما دیگری گرفتم، ختم خواندو ختم دیگه. تو اور مو دینوانی کار کسته میگیری که هر تو روزانه اسکول رفتنی، روزانه چیزا کردنی، نه قز کویز من این کوزا کسته تو اینی قز مارکس گرفتنی، من تست این قز گرفتنی، باز اینی قز گرید کسته گرفتنی، این گرید که تو گرفت باز کسته چیکار نه، این سیستم کسته کار، این کسته تایرینگ، این کسته مندمونه. پس د اسکول که تو موری اسکول کسته تور چیز یاد میده، اسکول تور لیتریسی یاد میده، تور خواندو یاد میده، love of reading کسته و critical thinking که مدرو گپش میزنی ور کسته ذمہداری کوابه که اولادای خورد خانه یاد میده. love of reading responsibility اسکول نی است، love of reading کسته ای responsibility ای کوابه است. و شما خبر هستین که اولادای ریزه از چیز یاد میگیره، از ایمیتیشن یاد میگیره. و طرف ای کوابه خطونه منی فیملی طرف کلانا طرف دیگه تو اونا چیکار؟ اگر اونا تمام روز بله فونه بس نام کست شوخ متعارض بلی فون، اگر نه تعارض تای کلی تی وی شته بس نام کست تای کلی تی وی شته چر طرف کتیخ تو. لیکن اگر او بینگرن کار ما کست که مایم ای کیم خد بابیم کتاب واس کرده شته میخانه ای سی کلچر خانه موز بس نام کست. بس خاص طور پر که اگر تو بچا فول ریزه تبال یه چیزه نکده، تبالی او زبان نکده، تبالی او دنیا رو درو سید دم فهمه، تو کست کتاب میری پالیش کست میخانی آواز مطابق ایج اپروپریت دیگه تو کتاب میخوانی مختلف و خاص طور پر تو مهنت تلاش مونی خوب کتابار میری پریزو کسته، خوب کتابار میری که او مطلب شو بزو که تو میخوانی ای کیش میخوانی بابیش میخوانی اولادای ریزیشم کسته ایمیتیت نکلانای خورد او کسته بزو نام کسته خاندور شروع نه. و خاص طور پر اگر تو خدوزی یک جای ششتی خواندی
بزو کسته چرکی تو از ریزگی و فهم زور کسته تو بالتر نه او کسته زیاد وکیبلریش بهتر است ریدینگ یاد گرفت وکیبلریش تو من که اسکول مور تو سرگا که وکیبلری زیاد ازو که زیاد استوریا کسته خبره ازو که فهم زو دنیا اثری ایج لیول خود اثری میتس خو دیگه آدمای کسته سر از نکده فهم زو بالتره بزو خامخا شوق میگیره چیزیش میگیره انکاریج میشه بزو مایه دیگه هم کتاب میخوانه دیگه هم میخوانه بس خاص طور پر یک دفعه که تو میخواندی تو پلیجر از اونه همین که مطلب تو انکاریج میشی تو خونو پلیجر شه دیگه که تو انجوی منی ریدینگ ره شرط یک است که منی خانه و کلچر باشه دیگه کیش بخانه بابیش بخانه بس خودی بچر که یک دفعه که مطلب انترینزیک موتیویشن بغیر از اینکه یارو بگه یار من کتاب خواندم مر نه بدلی زی مر پیسه ملاو شد نه مر انعام ملاو شد نه مر گرید ملاو شد نمبر مارکس این چیزا مر ملاو نشد چرا که اکسترینزیک دیگه انترینزیک شوق درونی که مایا تو برای لالی چیزا نمونی بس اونو اور کس سلمو لف اف ریدینگ بزور که تو کتاب خانی کر تو انجوی کدی چرا که تو اندرستندینگ تو دیپر نالج کسته کیوریاسیتی کسته منی چیزا شد اونو چیز کسته تو را اثر دیگه کده چیزا منه بالو بره بس ای اگر منی خانه که مشه اونجا اولاتایش اثر دیگه کده بس اگر ای کسته منی یک سکول منه ای سکول استودنت تایش اثر دیگه کده ایج میکنه اگر ای کسته د منی یک سوسایتی مایه منی یک کلچر مایه منی یک مردم مایه اون مردم کسته لیول چه اثر دیگه مردم کده بالمور خب ما امیدنم که مطلب کسته ای شما د عنوان یک موتیویشن کسته گرفته باشین و خودون چون خبر است نه که مثلا موتیویشن یک تر چیز است نه که انالی تو موتیویت هستی تو موری میخوانی بس یک روز بعد دو روز بعد 3 روز بعد کسته دیم کسته سلو میشه نه چرا که دنیا مصروفه دیگه مصروفیت زیاده و ریسپانسیبیلیتی زیاد است بزو است زیاد مور امزو خاطر تو باید یگو آدم دیگه کسی تو باز ریمایندر بیده باز تو شوق دلجی کنه باز ریمایندر بیده دیگه امزو خاطر ما یک ویدیو جور کردم که اگر دزی شما کتابخان آدما بودین لیکن تایالی مثلا کست شما کم دل شدین شما کست کم عادتا دیلش ده ما شاید که ویدیو جور کنم شما رم شوق دلجی کنم خودم شوق دلجی کنم و ایک بابارم اونایی که سکول رن نه اونارم کسته و مردم خواهم این جنرال تعمیر کسته یک ریمایندر بدم که یاره بریزی چیز کسته وقت برو بدرکن شاید شما ایمیدیت مانیتری بینیفیت ملاونش نه ایمیدیتلی مطلب تا کتاب ختم کردی یا گو چیز تو کمایی نکنی شاید کسته لیکن لانگ ترم افکت ازی کسته برای خود تو برای اولادای تو برای گردبر تو فیملی تو برای دوستای تو اندوال تو معاشره تو کسته چرکم تو کی گب دی کوالیتی گب زدوی تو بالموره تو کی گب بزنی ام دیپر فهم تر کسته تر نشو میده نه مثلا کوالیتی گفتگوی شما کسته چه زنم ام کوالیتی خود تو دیگه تو قد مردم که میشتی مردم کمپانی تو را انجوای نه ام هر محفل که تو میشنیم لیولی گفتگو کسته ستیش کسته بالمور خود تو کوالیتی لایف از خود هم بالوردی کوالیتی لایفی دوستای هم بالوردی کوالیتی لایفی فیملی خرم کسته تو بالموری وقتی که تو لیولی گفتگوی تو بالموره وقتی که لیولی فهم تو بالموره وقتی که لیولی چیزی تو بالموره تو کانتریبیوت منی کلچری مردم خب لازمی نیست که تو کلچر از مو کس یک روز مو روزی کلچر مناو کنی اس کلچر مو چیز تمی که تو کی میخوانی لیول گفتگوی تو بال لیول فهم که بالموره ام کلچری خانه تو بال کلچر اسکول تو کلچر مال بالموره خمی کلچری پر قوم تر کسته بالموره خب دوستا کس زیاد تایم شما کسته نمیگیرم شما گرگو سوال دارین اگو کامنت دارین یگو اعتراض دارین یگو بهتر ایده دارین و خیالن که مطلب قبل از ما کسته یگو جایش صحیح نبوده شما کسته بهتر ایده داشته باشین دست ما برسانین ما کسته خوشحال میشم روز تیم تون این روز شم خوش شب تیم تون شب شم خوش جان تشکر